دوستان درود و وقتتون بخیر. افسانه‌ای که میخوایم براتون نقل کنم افسانه حمال و رمال هست که امیدواریم مورد پسندتون قرار بگیره. در زمان قدیم مرد بینوایی بود که در بازار شهر اصفهان باربر بود. از صبح تا شب بارهای سنگین را به پشت میکشید و از دکانی به دکان دیگر و از انباری به انبار دیگر میبرد و با زحمت بسیار لقمه نانی در می آورد و با این زندگی سخت می ساخت و شکرگزار بود که به زور بازوی خود نان می خورد و دست احتیاج نزد کسی دراز نمی کند. و ما بشنوید از زن جوان و باهوش این مرد زحمتکش که 2 هفته یک بار بخچش را می بست و به حمام بزرگی می رفت که نزدیک بازار بود. در یکی از همین روزها وقتی زن به حمام رسید و در رختکن بغچش را در گوشه‌ای گذاشت، یک وقت دید که در ورودی حمام باز شد و زنی با چادر زرق و برقدار ابریشمی وارد شد و یک دفعه همه دلاک‌های حمام که در رختکن نشسته بودند از جا بلند شدند و دویدند جلو و دور بر او حلقه زدند و بغچش را گرفتند و در بالای رختکن جایی برای او باز کردند. و چند نفر رفتند و برای این زن چای و شربت و قلیان آوردند. و آنقدر مجیز و تملقش را گفتند که زن آن باربر خیال میکرد که تازه وارد دست کم باید از زنان حرم سرای پادشاه باشد. اما وقتی که از کیسه کشهای حمام را به کناری کشید از او پرسید که این خانم کیست، از کجا آمده، زن کیسه کش گفت چطور این خانم را نمیشناسی؟ او زن رمال باشی پادشاه است. بله، رمال پادشاه. زن آن باربر دیگر چیزی نگفت و بعد از حمام کردن به خانه برگشت و در گوشه‌ای مفلوک و غمزده نشست و جایش تکان نخورد تا شوهرش به خانه آمد. باربر که خسته و کوفته بود وقتی زنش را در این حال دید بهتش زد، از او پرسید چه خبر شده؟ خانه‌ات آتش گرفته یا کشتی‌هایت غرق شده؟ زن جوابش را نداد و بعد از 1 ساعت اصرار و پرسش عاقبت زن به حرف آمد و گفت امروز به حمام رفتم و دیدم که به زن رمال چه عزت و احترامی میگذاشتند. میگفتند شوهرش رمال باشی پادشاه است. وقتی پای آن زن به رختکن حمام رسید نمیدانی چه خبر بود. مثل آن بود که زن سوگلی پادشاه به حمام آمده. همه کیسه کش‌ها و دلاک‌ها مثل پروانه دور او چرخ می‌زدند. نمیدانی چه ناز و تکبری داشت. یکی برای چای می‌ریخت، یکی برای شربت می‌برد. بغچش را بردند بالای دست همه و باز کردند و نمیدانی چه رخت لباسی توی بغچه بود. همه زری دوزی، همه مروارید دوزی. اما من در پایین رختکن نشسته بودم و با حسرت نگاه می‌کردم و هیچ کس محل سگ به من نمی‌گذاشت. مرد باربر خندید و گفت زن، وقتی دیدم آنطور غم زدی و بدبخت در آن گوشه نشسته 1000 جور فکر خیال به سرم زد. این که غم و غصه ندارد. در این دنیا هر کس جای و مقامی دارد. شوهر تو حمال است و شوهران زن رمال. از قدیم گفتند هر کسی را بهر کاری ساختند. زن گفت جانم، عزیزم، اشتباه تو در همین جاست که خیال میکنی باید تا آخر عمر حمال باشی و حمال باقی بمانی و از صبح تا شب مثل حیوان بارهای سنگین را بگذاری روی دوشت و از این سر بازار ببری به آن سر بازار. اما اگر 1 ذره هوش و حواست را به کار بیاندازی و 1 جو همت به خرج بدهی، از همین فردا صبح میتوانی شغلت را عوض کنی و بگویی من رمالم نه حمال. قول میدم در ظرف چند روز کار از سکه بشود و همین رمال پادشاه بیاید و جلوی تو لنگ بیندازد. و آن وقت توی حمام همه جلوی من دلار و راست میشوند و بغچم را بالای دست همه جا میدهند. مرد باربر گفت مثل اینکه حواست جمع نیست. رمالی کار آسانی نیست.
باید عالم بود، باید طالع‌بین بود، باید فالگیری و رمل بلد بود، باید آینده را پیش بینی کرد. من که حتی از 1 ساعت بعد خودم خبر ندارم، چطور میتوانم رمال باشم؟ اما زن دست بردار نبود و با این حرفها قانع نمیشد و میگفت بی خود نیست که حمال شدی، برای اینکه حاضر نیستی 1 روز فکر صاحب مردت را به کار بیاندازی. رمالی 1000 بار از حمالی آسانتر است. فقط باید وسایل کار را فراهم کنی. این هم خیلی ساده است. فردا صبح کوله پشتی و چرخ دستی و وسایل کار حمالی را می فروشی و با پول آن ابزار شغل رمالی را تهیه می کنی. من 1 جفت گوشواره طلا دارم و چند تا دستبند نقره و مقداری خرت و پرت که همین فردا همه را می فروشم. با پول آن 1 دکان در گوشه اجاره می کنی و روی 1 تشکچه در بالای دکان می نشینی و منتظر مشتری. مرد باربر گیج و مبهوت شده بود و زن جزئیات کار را برای او شرح میداد. شوهر عزیز، از پیشگویی و طالع‌بینی هم نترس. مثل بقیه فالگیرا و رمالها هر چیز بی‌معنی و مهملی که به فکرت رسید پشت هم ردیف کن و تحویل مشتری بده. از قدیم گفتند تا احمق در جهان است مفلس در نمیماند. شاید اول کار کمی مشکل باشد، اما مدتی که گذشت در حقه بازی و پشت هم اندازی میشوی استاد و اسم تو سر زبان ها میافتد و هر مزخرفی که بگویی مردم باور میکنند. مرد باربر هنوز خیلی تردید داشت و خیال میکرد این کار شدنی نیست. اما زن او بعد از آن که جزئیات کار را برای او شرح داد حرف آخرش را زد و گفت یا آنکه از فردا رمال میشوی و من هم میشوم زن جناب رمال باشی، یا آنکه همین فردا صبح طلاقم میدهی و من هم میروم خانه مادرم. و مرد حمال با آنکه از عاقبت این کار میترسید، به خاطر زنش که او را از ته دل دوست می‌داشت حرف او را قبول کرد و صبح روز بعد وسایل کار حمالی را فروخت و زنش از طرف دیگر گوشواره طلا و خردریزهای نقره‌ای خود را به پول نقد تبدیل کرد. بعد مرد باربر که پولی به دستش آمده بود اول به دکانی رفت که وسایل و ابزار رمل می‌فروخت و تاس‌ها و صفحه فلزی مخصوص رمل را که شماره‌ها و نقش‌های مخصوصی داشت خرید و بعد از آن در شهر راه افتاد و پرسان و جویان دکانی را در یک جای دوردست برای کار خود مناسب دید و آن را اجاره کرد. حصیر پاره‌ای از خانه آورد و کف آن انداخت و روی تشکچه‌ای در بالای دکان نشست و صفحه رمل را جلوی خود گذاشت و تاس‌ها را به دست گرفت و منتظر مشتری بود. بی آنکه از رمل سررشته‌ای داشته باشد و از طالع‌بینی چیزی بداند. و گاهی در دل به زن لجباز خود نفرین می‌کرد که او را به چنین کاری واداشته که عاقبتش را نمی‌داند و حتی می‌ترسید که حرف‌های بی ربطی بزند و سر خود را به باد بدهد. اما در این فکرها بود که یک دفعه 4 نفر خنجر به کمر و با سر و لباس خاک‌آلود وارد شدند و روبروی او نشستند. و سرکردی آن 4 نفر به زبان آمد و گفت رمال باشی و طالع‌بین عزیز، مرگ و زندگی ما به دست توست. ما در جستجوی قاطر گمشده کاروان هستیم. کاروان ما جای دوری چندین خروار طلا و نقره و چیزهای قیمتی را می‌آورد که به خزینه پادشاه تحویل بدهد. تا نزدیک اصفهان بی هیچ حادثه‌ای آمدیم، اما در اینجا ناگاه متوجه شدیم که قاطری که 2 کیسه بزرگ پر از نقره بالش بود گم شده. هرچه دور و بر را گشتیم اثری از او پیدا نکردیم. به ما رحم کن طالع‌بین عزیز. اگر قاطر گم شده پیدا نشود پادشاه به هیچ کدام از ما رحم نمی کند و همه ما را که مسئول این کار بودیم به دست میرغضب می سپارد. رمال سابقا حمال بند دلش پاره شد، ترس به جانش افتاد، به خودش فشار بیاورد که آن 4 مرد متوجه ترس و اضطراب او نشوند. صفحه رمل را پیش کشید و چند بار تاس‌ها را روی صفحه ریخت، اما چیزی سر در نیاورد. به کاروان سالار همراهانش نگاه کرد و دید که کوچکترین حرکات او را زیر نظر گرفتند و از او جواب می‌خواهند.
چاره ای جز این ندید که حرفهای بی ربطی پشت هم ردیف کند و به آنها بگوید. عاقبت بعد از چند دقیقه چشمهایش را بست و فکر کرد، به حرف آمد و گفت: همین از سایه بروید و 2 من نخودچی و کشمش بخرید و آنها را به 4 قسمت کنید و هر کدام 1 قسمت را بردارید. آن وقت 4 نفری در یک صف مستقیم پشت سر هم و با فاصله چند متری حرکت کنید. نفر اول در قدم اول 1 نخودچی باید بخورد، نفر دوم 1 کشمش، نفر سوم 1 نخودچی و نفر چهارم 1 کشمش. و دفعه بعد برعکس، نفر اول 1 کشمش میخورد و نفر دوم 1 نخودچی و به همین ترتیب در هر 4 قدم ترتیب نخودچی و کشمش خوردن را عوض کنید و مستقیم جلو بروید و به جلو نگاه کنید. همین که نخودچی کشمش ها تمام شد به قاطر گمشده میرسید. کاروان سالار با خوشحالی 2 سکه طلا جلوی او گذاشت و قول داد که اگر قاطر گمشده را پیدا کند 8 سکه طلای دیگر هم خواهد داد. و هر 4 نفر از دکان بیرون دویدند و 2 من نخودچی کشمش خریدند و به دستور رمال عمل کردند و در یک صف مستقیم پشت سر هم ایستادند و راه افتادند و نخودچی کشمش ها را به ترتیبی که رمال گفته بود خوردند و رفتند و رفتند و رفتند تا آنکه نخودچی کشمش ها تمام شد و جلوی خودشان را نگاه کردند و قاطر گم شده را دیدند که در میان ویرانه‌ای مشغول علف خوردن بود. جلوی دویدند و دیدند که بارش دست نخوردی و سالم مانده. خرم و خوشحال قاطر گم شده را به کاروان رساندند و خودشان به دکان رمال رفتند که روی تشکش نشسته بود و در این فکر بود که اگر مزخرفاتی را که به هم بافته و تحویل آن 4 نفر داده به نتیجه نرسد چه رسوایی بزرگی به بار خواهد آمد. از کجا معلوم که یکی از آن 4 نفر از جا در نرود و سر او را گوش تا گوش با خنجر تیزش از تن جدا نکند. اما یک وقت به خود آمد و کاروان سالار و همراهانش را دید که خرم و خوشحال جلوی او ایستاده بودند. هر 4 نفر چنان با عزت و احترام به او نگاه می‌کردند که کم مانده بود که دست و پای او را ببوسند. کاروان سالار 8 سکه طلا روی تشکچه او گذاشت و گفت: تو جان همه ما را نجات دادی. ما به دستور تو عمل کردیم و به محض آنکه نخودچی کشمش ها تمام شد قاطر گم شده را در یک ویرانه پیدا کردیم. بعد از رفتن کاروان سالار و همراهانش، رمال سابقا حمال در دکان را بست و به خانه رفت و داستان را از اول تا آخر برای زنش تعریف کرد. زن که از خوشحالی سر از پا نمی شناخت گفت: دیدی شوهر عزیزم، دیدی که رمالی 1000 بار از حمالی آسان‌تر است. وانگهی تو در یک روز 10 سکه طلا یدت شده. این پول با 20 سال حمالی هم گیرت نمی آمد. تازه این اول کار است. من مطمئنم که کاروان سالار و همراهانش این داستان را در همه جا و به خصوص برای درباریان و بزرگان تعریف کنند و داستان تو 1000 جور شاخ و برگ پیدا می کند و به گوش همه می رسد. و از این به بعد هر کس هر جور گرفتاری برایش پیش می آید نزد تو می آید. اما شوهر او هنوز با ترس و لرز از کار و حرفه جدیدش حرف می زد و می گفت: زن، این دفعه شانس آوردم و مهمل بافی های من به نتیجه رسید. معلوم نیست که فردا چه می شود. شاید یک نفر بیاید و چیزی از من بخواهد و من حرف احمقانی بزنم و کار او از آنچه هست بدتر بشود. آن وقت می دانی که چه بلایی سر من می آید؟ زن گفت: نترس. با دلگرمی و اطمینان کارت را بکن. از 100 تا حرف مفت که بزنی اگر فقط یکی درست از آب در بیاید برای 7 پشتت بس است.
وانگهی بعد از مدتی که کارت گرفت اسم و رسمی پیدا کردی، هر جور مزخرفی بگویی شنونده خودش حرفهای تو را جوری تعبیر و تفسیر میکند که تو همیشه توی بازی برنده میشوی. حرفهای زن جوان و باهوش در دل شوهرش نشست و فردا صبح زودتر از روز پیش به دکان رفت و روی تشکچه نشست و صفحه رمل را گذاشت جلوی خودش و تاس‌ها را به دست گرفت و منتظر ماند. اما هنوز ساعتی نگذشته بود که یک وقت متوجه شد 2 نفر با لباسهای زربفت وارد دکان او شدند که در همان نظر اول آنها را شناخت. نفر اول حکمران اصفهان بود و نفر دوم داروغه شهر. چنان ترسیده بود که دلش می‌خواست زمین یک بار دهن باز کند و او را ببلعد. در ته دل 1000 بار زنش را نفرین کرد و با خود میگفت که قطعاً این 2 نفر آمدند که او را بازداشت کنند و ببرند، که چرا بی جواز و بی صلاحیت رمالی میکند. اما این فکر زود از سرش بیرون رفت، چون پیش خودش حساب میکرد که اگر اینطور بود 1-2 نفر از گزمه ها میآمدند و او را به زندان میبردند. در اینجور کارهای پیش پا افتاده شخصیت‌های بزرگی مثل حکمران و داروغه دخالت نمی‌کنند و در شأن آنها نیست که بیایند و رمال بی‌نوا و مفلوکی را بازداشت کنند. پس چاره را در آن دید که ساکت و آرام بماند تا حکمران و داروغه حرفشان را بزنند. حکمران و داروغه روی سکویی در گوشه دکان نشستند و اول حکمران به حرف آمد و گفت: حتما تعجب می‌کنی که ما را در اینجا می‌بینی. دیروز کاروانسالار و همراهانش آمدند و برای ما گفتند که به کمک تو قاطر گمشده را پیدا کردند. آن وقت ما متوجه شدیم که رمال بزرگی در شهر ما هست که در یک گوشه پرت دکانی به این کوچکی دارد و حالا آمدیم که از تو کمک بگیریم. داستان از این قرار است که 1 ماه پیش دزدان نابکار نقب زدند و همه موجودی خزانه شاهی را دزدیدند و بردند و ما در این 1 ماه هرچه گشتیم و دور و بر شهر را زیر نظر گرفتیم، نه از دزدان اثری پیدا کردیم نه از آن گنج گرانبهایی که دزدیده و برده بودند. پادشاه به ما 40 روز وقت داده که آن ثروت بی حساب را از دزدان بگیریم و به خزانه تحویل بدهیم و فقط 10 روز دیگر فرصت داریم. اگر در این 10 روز دستمان به جایی بند نشود و سر نخی پیدا نکنیم، احتمال دارد که پادشاه ما را به دست میر غضب بدهد. حکمران در اینجا نفسی تازه کرد و 50 سکه طلا درآورد و به رمال داد و گفت: این پیش پرداخت ماست. اگر موجودی خزانه شاهی را پیدا کنی یا به ما نشان بدهی، هرچه بخواهی خواهیم داد و حتی ترتیبی می دهیم که جای رمال باشی مخصوص پادشاه را بگیری. رمال سابقا حمال بانک مضطرب بود و هراسان که مبادا دروغی بگوید و سرش بالای دار برود، خودش را آرام و بیخیال نشان میداد و برای آنکه فرصتی داشته باشد که بتواند مهملاتی به هم ببافد و به حکمران و داروغه بگوید، با آنها گفت: تا فردا به من مهلت بدهید. فردا صبح در همین ساعت بیایید، بلکه بتوانم خبر خوشی به شما بدهم. حکمران و داروغه خوشحال و امیدوار از جا بلند شدند و رفتند و رمال را با غم و غصه‌هایش تنها گذاشتند. رمال بعد از رفتن آنها حالش را نمی‌فهمید. 1000 جور فحش و ناسزا نثار خودش کرد که نفهمیدی و نسنجیده پایش را از گلیم خودش درازتر کرده و دکان رمالی باز کرده و حالا باید جواب حکمران و داروغه را بدهد و مخفیگاه دزدان و موجودی خزانه شاهی را پیدا کند و حسرت روزهایی را می‌خورد که حمالی می‌کرد و بارهای سنگین را از این سر بازار به آن سر می‌برد و چند درهمی در می‌آورد و با زن و بچه‌هایش می‌خورد و شبها آسوده می‌خوابید. اما بشنوید از دزدان خزانه شاهی که در همه جا مراقب بودند و آن روز هم سایه به سایه حکمران و داروغه تا دم دکان رمال رفته بودند
و همه حرفهای اوکران و داروغه و رمال را شنیده بودند. سرکرده دزدان که شنیده بود این رمال عجیب چقدر سادی آسان قاتل گمشده را پیدا کرده و داستان نخودچی کشمش را چندین نفر با 100 جور شاخ و برگ برای او تعریف کرده بودند، وقتی در چند قدمی دکان رمال صدای او را شنید که به حکمران و داروغه می گفت که فردا صبح بیایند تا خبرهای خوبی به آنها بدهد، چند نفر دزدها را که همراهش بودند به گوشه‌ای کشید و گفت: رفقا، این رمال را دست کم نباید گرفت. از کار دیروزش پیداست که از همه چیز با خبر است و حتی می‌داند که ما کی هستیم و کجا هستیم و موجودی غذاده را کجا مخفی کردیم. باید صبر کنیم تا دکانش بیرون بیاید و سایه به سایه او برویم و ببینیم که چه کار می‌کند و کجا می‌رود. غافل از این که رمال بینوا چنان خودش را باخته بود که اگر از ترس زنش نبود 2 پای دیگر قرض می‌کرد و از اصفهان به آن سر دنیا فرار می‌کرد. و تنها امیدش این بود که به خانه برود و با زن جوان و هوشمندش مشورت کند، بلکه راهی برای فرار از این مخمصه پیدا کند. به همین علت هم زودتر دکانش را بست و بیرون آمد و آهسته آهسته به طرف خانهش به راه افتاد. از بس سوی فکر بود چند بار نزدیک بود پایش به سنگ و کلوخی گیر کند و سکندری بخورد و به زمین بیفتد. اما سرکرده دزدان و همراهانش که سایه به سایه او میرفتند خیال میکردند که او در خیالات و افکار خودش فرو رفته تا بتواند از همه اسرار جهان سر در بیاورد. و رمال همچنان میرفت و در هیچ کجا مکث نکرد، جز چند دقیقه‌ای در کنار بساط یک میوه فروش و کمی انجیر از او خرید و از آنجا یک راست به خانه رفت و دزدان هم دنبال او رفتند و نزدیک خانه او در گوشه‌ای در تاریکی منتظر ماندند. رمال که از هیچ کجا خبر نداشت همچنان متفکر و مضطرب به خانه رسید، اما زنش با روی خوش از او استقبال کرد و رمال انجیرهایی را که خریده بود به دست او داد. زن فرصت نداد که شوهرش از بخت بد خود گلایه کند. با شادی شیرینی بود گفت: عزیز دلم، جسم و روح من، شوهر محبوبم، بگو ببینم امروز چقدر درآمد داشتی؟ رمال گفت: باور میکنی اگر بگویم 50 سکه طلا نصیبم شد؟ زن خندید و گفت: عزیزم، جانم، بی خود و بی جهت نبود که اصرار کردم دست از حمالی برداری و رمال بشوی. رمال ماجرای آن روز را برای زنش حکایت کرد و با غم و غصه گفت: نمیدانم فردا به حکمران و داروغه چه بگویم. اگر حرف بی ربطی بزنم و بو ببرند که تا چند روز پیش حمالی کردم و از رمالی سررشته ندارم، معلوم نیست چه بلایی به سرم می آید. زن او را دلداری داد، اما او ترسیده بود و به هیچ ترتیب آرام نمی گرفت و مرتبا با صدای بلند می گفت: خدایا، خداوندا، چه گناهی مرتکب شدم که در این دام افتادم؟ خدایا، این بنده بدبخت تو با پای خودش به دام افتاد. و در همین وقت دزدها که از انتظار در تاریکی خسته شده بودند به راهنمایی سرکرده خود از دیوار بالا رفتند تا روی بام بروند و سرکرده دزدان که زودتر از همه به بام رسیده بود صدای رمال را شنید که می گفت: این بنده بدبخت تو با پای خودش به دام افتاد. و به خیال آنکه رمال درباره او حرف میزند مات و مبهوت شد و با خود گفت: این مرد سالار و سرور همه جادوگران دنیاست. از توی اتاقش همه جا را میبیند و میداند که ما از روی دیوار به بام آمده ایم. و رمال بیخبر از آنچه در بالای بام خانه او میگذشت نگاه میکرد به زنش که انجیرها را به جای آنکه دانه دانه توی دهان بگذارد دوتای و پشت سر هم میخورد و در واقع میبلعید. و رمال که میترسید انجیرها توی گلوی او گیر کند و بلایی سر او بیاید فریاد زد: آهای، اینطور نه، یکی یکی. و سرکرده دزدها بهت زده بود:
چون در همین موقع دزدها میخواستند دوتا از دیوار بالا بیایند و او با اشاره به آنها فهمانده بود که یکی یکی و بی سر صدا دیوار بالا بیایند و دیگر برای او شکی نمانده بود که رمال از جزئی ترین مسائل خبر دارد و حتی میداند که آنها چطور نفس میکشند و چاره را در این دید که با همراهانش قضایا را در میان بگذارد. دزدها وقتی داستان را شنیدند یکه خوردند و به سرکردی خود گفتند که راه و چاره‌ای پیدا کنند. سرکرده دزدان فکری کرد و گفت با این رمال که همه چیز را میداند نمی شود در افتاد. اگر دیر بجنبیم فردا صبح همه چیز را به آنها نشان میدهد و همه ما را میبرند کنج زندان و بعید نیست که چند نفر از ما را دار بزنند. چاره این است که با خود او معامله‌ای بکنیم و دست کم خودمان را از این مخمصه نجات بدهیم. دزدان گفتند رأی توست، هر کاری که مصلحت بیدانی بکن. سرکرده دزدان از روی بام پرید توی حیاط و فریاد زد آهای صاحب خانه. رمال صدای او را شنید و با ترس و لرز از اتاق بیرون دوید و گفت آنجا چه خبر است؟ کی آنجاست؟ سرکرده دزدان جلوتر آمد. رمال هیکل غول‌آسای او را دید و نزدیک بود از ترس قلبش از کار بیفتد. اما پیش از آنکه چیزی بگوید سرکرده دزدان گفت رمال عزیز، میدانیم که تو از همه چیز خبر داری، اما بگذار بگویم که من رئیس دزدها هستم. ما 40 نفریم. ما بودیم که نقب زدیم و هرچه در خزانه بود بردیم و همه را در خلابه پای دیوار جنوبی باغ مسعود بیک زیر خاک پنهان کردیم. حالا آمدم با تو معامله‌ای بکنم. ما حرفی نداریم که موجودی خزانه را تحویل بدهیم، به شرطی که تو نشانی ما را به حکمران و داروغه ندهی و فعلا برویم پی کسب و کارمان تا بعداً ببینیم چه می شود. رمال که گیج و متحیر بود بی آنکه به روی خود بیاورد که از حرفهای او چیز زیادی نفهمیده با این معامله موافقت کرد و سرکرده دزدان و همراهانش از او تشکر کردند و راهشان را گرفتند و رفتند. زن رمال که همه چیز را از توی اتاق شنیده بود وقتی شوهرش را گیج و حیران در کنار خود دید گفت حالا فهمیدی که حق با من بود؟ کم کم همه باورشان می شود که تو از همه چیز خبر داری و خودشان را لو می دهند. اگر حوصله کنی یا کمی هوش استعداد داشته باشی خود به خود همه قضایا حل می شود. از همین حالا مثل آفتاب برایم روشن است که شوهر من می شود رمال باشی پادشاه و من هم می شوم بانوی محترم جناب آقای رمال باشی و توی رختکن حمام بغچه‌ام را بالای همه بغچه‌ها جا می دهند و همه کیسه کش‌ها و دلاک‌های حمام جلوی من دولا و راست می شوند. صبح فردا رمال سابقاً حمال به دکان خود رفت. ساعتی بعد حکمران و داروغ آمدند و رمال اول از آنها قول گرفت که با دزدان کاری نداشته باشد و نام و نشانی دزدان را از او نپرسند و بعد جای دقیق مخفیگاه گنجینه به سرقت رفته را گفت و چند ساعت نگذشت که مأموران گنجینه را پیدا کردند و به خزانه منتقل کردند و رمال چند صد سکه طلا نصیبش شد و نام او بر سر زبانها افتاد و دیگر کسی در شهر نبود که این رمال عجیب را نشناسد. و در هر گوشه شهر قصه حکایتی از کارهای شگفت‌انگیز او نقل می‌کردند. قصه ها و حکایاتی که روح رمال سابقاً حمال از آن خبردار نبود. و کم کم همه معتقد شده بودند که هیچ چیز در دنیا نیست که این رمال از آن بی اطلاع باشد. و این قضایا به گوش پادشاه هم رسیده بود. به همین علت چند روز بعد که انگشتر گرانبهای دختر پادشاه گم شد و رمال باشی مخصوص دربار نتوانست چیزی درباره آن بگوید، رمال سابقاً حمال را خبر کردند و بردند به حضور پادشاه. پادشاه و درباریانش در تالار بزرگی جمع شده بودند و دختر پادشاه در سمت راست تخت زرین پادشاه ایستاده بود. پادشاه رو کرد به رمال و گفت من انگشتر دخترم را از تو می‌خواهم. شنیدم که از همه اسرار خبر داری.
حالا وقت امتحان کردن است. وانگهی دخترم با آنکه زر و زیور فراوان دارد به این انگشتر علاقمند است و میگوید هر وقت این انگشتر را در انگشت خود میبیند احساس آرامش میکند. حالا که قضیه روشن شد به ما بگو آن انگشتر کجاست؟ کی آن را دزدیده؟ چه کسی آن را برداشته و کجا پنهانش کرده؟ رمال در وسط تالار ایستاده بود و گیج و بهت زده اطراف را نگاه میکرد و در دل به خودش و زنش نفرین میکرد که چرا فریب خورده و خودش را گرفتار کرده و یقین داشت که این بار اگر حرف بی‌معنی و احمقانه‌ای بزند مچش باز خواهد شد و شهرت افسانه‌اش برباد خواهد رفت. پادشاه که طاقت صبر کردن نداشت و عادت کرده بود که وقتی حرف میزند فوراً جواب بشنود سر او داد کشید: پس چرا حرف نمیزنی؟ انگشتر گم شده دخترم کجاست؟ رمال باز هم ساکت ماند و حیران و گیج به اطرافش نگاه میکرد. اول سمت راستش را نگاه کرد و بعد سمت چپ را و به سقف تالار و به کف تالار چشم دوخت و نگاهش به سوراخ کوچکی در میان 2 سنگ فرش‌های کف تالار خیره شد. پادشاه با صدای بلندتر فریاد زد: آهای، چرا ماتت برده؟ حرف بزن. انگشتر دخترم کجاست؟ رمال که بیش از این نمیتوانست ساکت بماند سرش را بلند کرد و گفت: قربانت گردم، من چیزی نمیبینم جز یک سوراخ. هنوز این حرف از دهانش بیرون نیامده بود که ناگاه دختر پادشاه از خوشحالی فریاد کشید و گفت: رمال درست میگوید. حالا یادم آمد. دیروز که میخواستم حمام بروم انگشتر را درآوردم و گذاشتم توی شکاف دیوار. از تالار بیرون دوید و چند دقیقه بعد برگشت و انگشتر را به همه نشان داد. و حاضران رمال را تشویق کردند و دختر پادشاه از او تشکر کرد. و پادشاه رو کرد به او و گفت: از این به بعد رمال مخصوص من تو هستی. معلوم می شود آنچه درباره تو می گفتند حقیقت داشته. پس حالا به بعد در همه جا همراه و ملازم من خواهی بود. و هر جا که باشم می توانی بی اجازه نزد من بیایی. و اگر مطلب مهمی به نظرت رسید به من بگویی. و از آن روز به بعد حمال ما شد رمال باشی مخصوص پادشاه و زن جوان و باهوش او شد بانوی محترم رمال باشی. و هر وقت که به حمام میرفت بغضش را بالای همه بغض‌ها جا میدادند و جلوی او دولا و راست میشدند. اما قضایا در همین جا تمام نشد. رمال باشی هر روز هنر تازه‌ای نشان میداد و در دستگاه پادشاه عزت و احترامش بیشتر میشد. و پادشاه به وجود او افتخار میکرد و میگفت: بهترین رمال دنیا را من دارم. و او را همه جا دنبال خود میبرد. روزی از همین روزها پادشاه به شکار رفت و رمال باشی را همراه خود به شکارگاه برد. از قضا وقتی پادشاه سوار بر اسب سفیدش تاخت میکرد ملخی پرواز کنان آمد و روی زین اسب او نشست. پادشاه 2 بار سعی کرد او را بگیرد اما ملخ از دست او فرار میکرد و دوباره روی زین اسب مینشست. در همین موقع پادشاه همراهانش رسیدند به گله آهو که زیاد با آنها فاصله نداشتند. اما پادشاه آنقدر با ملخ مشغول شده بود که هیچ توجهی به آن گله آهو نکرد و به حال آنکه تیری به چله کمان بگذارد و آهوی شکار کند تمام هوش و حواسش متوجه ملخ بود که برای بار دوم فرار کرده و دوباره آمده بود و روی زین اسب پادشاه نشسته بود. و این بار پادشاه حواسش را بیشتر جمع کرد و با یک حرکت سریع ملخ را گرفت. و آنقدر خوشحال شده بود که به فکر افتاد یک بار دیگر رمال باشی جدید خود را امتحان کند. و برای این منظور دهنی اسب را کشید و مکسی کرد و رمال باشی را که سوار اسب بود همراه او می آمد صدا زد و گفت: آی رمال باشی، من چه چیزی توی دستم پنهان کردم؟
اگر بگویی میفهمم که تو از همه اسرار غیب خبر داری. رمال باشی رویش را برگردان تا پادشاه متوجه رنگ پریدگی او نشود و در همین حال با خودش فکر میکرد که اگر مهملی به هم بافد و به شاه تحویل بدهد احتمال دارد که پادشاه او را از مقام والای رمال باشی مخصوص خلع کند و در دل به زنش بد میگفت که این گرفتاری دائم را برایش درست کرده. و آنقدر مایوس شده بود که در وصف حال خودش بفهمی نفهمی زمزمه کرد: ملخک ملخک، یه بار جستی ملخک، 2 بار جستی ملخک، بار سوم توی مشت آهنین پادشاه گیر افتادی. پادشاه که زمزمه او را شنیده بود فریاد زد: آی چه میگویی؟ با صدای بلندتر حرفت را بزن. رمال باشی دل به دریا زد و با ترس و لرز گفت: عرض کردم ملخک، آی ملخک، 1 بار جستی ملخک، 2 بار جستی ملخک، دفعه سوم در مشت آهنین پادشاه گیر افتادی. پادشاه فریاد زد: آهای وزیر اعظم، کجایی؟ به خزانه دار بگو دهان این مرد را طلا و جواهر پر کنند. و در همین حال مشتش را باز کرد و ملخی که در چنگ او گیر افتاده بود به بیرون پرید. و رمال باشی در این میان دهانش از تعجب باز مانده بود و تازه میفهمید که آنچه در وصف حال خود گفته بود پادشاه طور دیگری تعبیر و تفسیر کرده و به حساب ملخ گرفتن خودش گذاشته بود. این قضیه باعث شد که مقام و عزت رمال باشی باز هم بالاتر رفت و به فرمان پادشاه خانی در جوار قصر به او دادند که با زن جوان و هوشمند خود زندگی کند و همیشه نزدیک و در دسترس باشد. و این زن که یک روز آرزو میکرد بقچه‌اش را در رختکن حمام بالاتر از همه بقچه‌ها جا بدهند، با زنان درباری به بهترین حمام شهر میرفت و گاهی دستور میداد که حمام را برای او قرق کنند و 2 کنیز خوش سر لباس بقچه‌ها و اسباب حمام او را روی سرشان میگذاشتند و دنبال او میرفتند. و به این ترتیب رمال باشی ثروت زیاد و دم و دستگاهی پیدا کرد و بیشتر اوقات انیس و مونس شخص پادشاه بود. اما هرچه بیشتر ثروت و جاه و جلال رمال باشی بیشتر میشد، بیشتر میترسید که مبادا یک وقت اتفاقی بیفتد و او بند را آب بدهد و آبرو و حیثیتش بر باد برود و از آن بالا با سر به زمین بخورد. و حتی گاهی با خودش می گفت که 1 ساعت نیست که خیالم آسوده باشد. روزها دل واپس و نگرانم و شبها خواب آرام ندارم. ای کاش دوباره حمال می شدم و 1 لقمه نان در می آوردم و با خیال آسوده می خوردم و شبها راحت می خوابیدم. و زنم بقچه‌اش را در حمام محله پایینتر از همه در رختکن باز می کرد و مرا به این مقام نمی رساند که مدام با آتش بازی بکنم. رمال باشی شب و روز خودش را می خورد و کم کم ترس و نگرانی طوری به جان او افتاد که یک روز به فکر افتاد خودش را به دیوانگی بزند تا قبل از آن که آبرو اعتبارش از بین برود و رسوایی بار بیاورد از دربار بیرونش کنند و به گوشه‌ای بفرستند که دور از این های و هو و زرق و برق با خیال آسوده زندگی کند. آن روز برای اینکه پادشاه و درباریان دیوانگیش را باور کنند لباسش را پاره کرد و موهایش را چنگ زد و پریشان کرد و با این وضع عجیب به تالار بزرگ قصر پادشاه دوید. پادشاه که در میان درباریانش روی تخت زرین نشسته بود وقتی چشمش به رمال باشی افتاد تعجب کرد و میخواست چیزی بگوید، اما رمال باشی او فرصت نداد و فریاد زنان جلو دوید و به پادشاه حمله برد و تاج او را از سرش برداشت و به زمین پرتاب کرد. همه درباریان با وحشت جلوی دویدند و پادشاه شمشیرش را از غلاف کشید. اما ناگهان چشم پادشاه و درباریان او به یک افعی افتاد که از زیر تاج بیرون خزید و پادشاه ناراحتی و خشم خود را فراموش کرد، از تخت پایین آمد و دست رمال باشی را گرفت و گفت:
تو جان مرا نجات دادی. اگر 1 دقیقه دیرتر رسیده بودی کار من تمام بود. رمال باشه که اول قصد داشت دیوانه بازی درآورد، در گوشه ایستاد و چیزی نگفت. اما پادشاه به درباریان گفت: وقتی رمال باشی با آن حال پریشان و موهای آشفته وارد شد، من حس کردم که او چیزی را پیش بینی کرده و با این سرعت آمده که به من خبری بدهد. این ماجرا باعث شد که باز هم مقام رمال باشی بالاتر برود و بیشتر به پادشاه نزدیک شود. و حتی پادشاه به رئیس تشریفاتش دستور داد که عالی ترین نشان مملکتی را به رمال باشی بدهد. اما رمال باشی نگران و ناراحتیش بعد از این ماجرا بیشتر شد و به فکر افتاد که 1 بار دیگر ادای دیوانه ها را درآورد، بلکه پادشاه او را از خدمت معاف کند و دست از سر او بردارد. و مطمئن بود که این دفعه بی تردید موفق خواهد شد. رمال باشی می‌دانست که هر روز صبح پادشاه بعد از بیدار شدن از خواب در حوضچه‌ای که در گوشه‌ای از قصر درست کرده بودند خودش را شستشو می‌دهد. و درست در همین موقع از خانه خودش که در جوار قصر بود لباسهایش را کند و حوله‌ای به خودش بست و بیرون دوید و وارد قصر شد. نگهبانان قصر به همدیگر می‌گفتند: رمال باشی دیوانه شده، ولی هیچ کس جرأت نمی‌کرد جلوی او را بگیرد. رمال باشی با همین وضع دوان دوان خودش را به حوضچه‌ای رساند که پادشاه در آن شستشو می‌کرد و دستهای پادشاه را گرفت و او را از حوضچه بیرون آورد و بغلش کرد و از آنجا بیرون آورد و در گوشه او را به زمین گذاشت. رمال باشی یقین داشت با این عمل پادشاه و درباریانش به دیوانگی او رأی میدند و از دربار بیرونش میاندازند. اما در همین موقع سقف بالای آن حوضچه فرو ریخت و پادشاه که با بخت و تحسین به رمال باشی نگاه میکرد به او گفت: 1 بار دیگر جان مرا نجات دادی و من دوستی بهتر از تو ندارم. و رمال باشی که میدید همه نقشه‌هایش نقش برآب شده نزدیک بود زیر گریه بزند. همه درباریان دور رمال باشی حلقه زده بودند و از او تشکر میکردند که 1 بار دیگر جان پادشاه را نجات داده و به این ترتیب برای پادشاه و درباریان او شکی باقی نمانده بود که رمال باشی از همه اسرار غیب خبر دارد و در پیشبین وقایع هیچ کس به گرد او نمیرسد. و پادشاه میگفت که رمال باشی مخصوص من فقط یک پیشگو نیست، بلکه یک قهرمان و یک فرد شجاع هم هست. از این به بعد او باید همیشه در کنار من باشد. در دربار من از او وفادارتر و فداکارتر وجود ندارد. من باید در همه کارها با او مشورت کنم. پادشاه رمال باشی را مشاور مخصوص خود کرد، اما رمال باشی که فهمیده بود حتی با دیوانه بازی هم نمیتواند از دست سرنوشت خود فرار کند، از تشویش و اضطراب دائمی رها شود، از قصر بیرون آمد و سر به کوه و صحرا گذاشت و از آن به بعد هیچ کس از او خبری و اثری پیدا نکرد. حتی زن جوان و هوشمند او چندین سال در شهرهای دور و نزدیک در جستجوی او بود و به نتیجه‌ای نرسید. قصه ما به سر رسید. امیدواریم که قصه ها هم به سر برسه. حق یارتان.